صبا، چه برای سر اتاق آوردی؟ چند بار بهت بگم عصبانیت تو سر وسایل خالی نکن. از دستم ناراحتی؟ کی اینو گفته؟ این جواب سوالم نیست. از دستم ناراحتی؟ من هیچ وقت نمیتونم از تو ناراحت بشم. واقعا هرچی که بشه منو ول نمی کنی؟ تو چت شده صبا؟ کسی چیزی بهت گفته؟ خب من بهت بیادبی کردم، ببخشید. من خیلی ترسیده بودم. اون روز نمیدونم چم شد، اصلا نفهمیدم. بعد که رفتی فکر کردم ناراحت شدی، هیچ وقتم بر نمیگردی، حتی منو ندیدی. بابا دختر دیوونه، من هیچ وقت نمیتونم ازت ناراحت باشم. پس قول بده، بهم قول بده که هیچ وقت تنهام نمیذاری، همیشه هم پیشم میمونی. من بهت قول میدم هیچ وقت تنهات نمیذارم برم، باشه؟ ممنونم. حالا اینا رو با من جمع کن. لطفاً دوباره از این رفتارا نکن. قول. باشه، آفرین. بلندم کن. सजना वे दिल नहीं लगदा वे तेरे बाजू दुनिया तो कुछ नहीं सजदा वे रावो चकलो के तेरा तेरा